صبح یقینا شما بدنام میشی، صبح شما به عزت میشی. والی صاحب، افت که ما داشتم، عزت که ما داشت، هم برای این مرد از مرا بوده. چقدر وقت تیر کردی از اون؟ که از او 8 ماه رو تیر کرده، مثل از که در دوزخ زندگی کرده باشم. شما میخوایی که زندگی پس جور کنی؟ نه خیر، هیچ وقت نمیخوایم. زندگیم با انسانی که یعنی چی رقم شوا؟ رای حلش رای حلش هم است که به اعدام هم آماده هستم، اما خودم نمیخوایم، امروز زندگیم نمیخوایم بکنم. که زندگی نمیکنی بس موضوع خلا میای. خودم نمیکنم والی صاحب، چرا خلا بکنم؟ اما چیزم از طرف از اون میشه باز من خلا بکنم. خوب سنجش بکن که صبح که ما جدا شویم مرا کی میگیره یا نه. باید بسیار چیزا زیر پای کنیم. از زن تعهد میگیریم که شما نمیتونید که کدام حرکت کنی. شما در مدرسه برو دستان بخور یک اتاق شما جدا باشه، این ترتیب جدا باشه. شوهر را میگوییم گوش کش میکنیم که شما نمیتونی. لا تو کوپ و زدن و تهمتی ختم.